سلام به کانال من خوش اومدید. امروز تو این ویدیو میخوایم یک کاشت ژل تیپس داشته باشیم. انتخاب ژل تیپس ها رو هم تو ویدیوی قبلی که گذاشتم میتونید برید ببینید. بعد از اینکه ژل تیپس هاتون انتخاب کردید با یک سوهان کاغذی یه مقدار خط و خش میندازید. از شما میخوام کانال من سابسکرایب کنید و اون زنگولم بزنید که ویدیوی جدید میذارم نوتیفیکیشن رو ببینید. خط و خش انداختن داخل ژل تیپس به این علته که وقتی مواد میذارید و میخوای رو ناخن بچسبونید بهتر رو ناخن فیکس بشه و دیگه از ناخن کنده نشه. انتخاب ژل تیپس هم یک بار دیگه براتون توضیح میدم. انتخابش اینطوره که برخلاف غالب که 1 تا 2 میل بزرگتر از ژل تیپساتون ناخنتون باید باشه، ژل تیپس اینطور نیست. ژل تیپس باید کاملا اندازه ناخنتون باشه. بنابراین اندازه‌گیریش دقت کنید و بزرگتر بر ندارید. اگر بزرگتر بردارید مشکلی که باش روبرو میشید اینه که به دورگیری زیادی نیاز دارید. حالا شما میتونید از هر فرزی که داشتید برای خط و خش انداختن استفاده کنید. بعد از اینکه خط و خش کمی داخل ژل تیپساتون انداختید پاک کنید که خاکای اضافهش بره و اون پودرایی که بعد از خط و خش انداختن باقی مونده از ژل تیپساتون پاک بشه و ژل تیپسای تمیزی داشته باشید. کاشت ژل تیپس کاشت سرعتیه و شما به راحتی میتونید این کار انجام بدید. در اینجا من مانیکور انجام دادم، دیگه مراحل مانیکور کردن اینجا براتون نمیذارم. دارم بیس رو انجام میدم، در واقع زیرسازی ها رو انجام میدم. یه مقدار از بیس یا رابر روی ناخنتون بزنید و به حالت مالشی، همینطور که در تمام لاین ژل انجام میدادید این کار رو به حالت مالشی رو ناخنتون بزنید. البته اینجا من قبلش از پرایمر و در واقع دهیدراتور استفاده کردم، اونجا رو دیگه نذاشتم. میگم این مراحل چسبوندن ژل تیپس رو ناخن عین همون گذاشتن ژل رو ناخنه. یعنی اول پرایمر میزنید، دهیدراتور میزنید، پرایمر میزنید، بیس. الان ناخن من آماده چسبوندن ژل تیپسه. اینجا یه نکته خیلی مهم وجود داره. اگر میخواید ژل تیپس های شما ماندگاری زیادتری داشته باشه و از ناخنتون قلفتی کنده نشه، یه مقدار از پرایمرتون تو ژل تیپستون هم بزنید. و اگر پرایمرتون نیازمند اینه که داخل دستگاه یووی خوش بشه، بذارید خوش بشه. مال من اینطور نیست. مال من پرایمر من 30 ثانیه در فضای آزاد بمونه خشک میشه. بزنید همون اینجا پرایمر رو تا میزان صدف ناخن بزنید. نیاز نیست تا اون بالای ژل تیپساتون رو پرایمر بزنید. بذارید به پرایمرتون خشک بشه و در این مرحله از بهترین حالت من از رابر استفاده میکنم، رابر بیس برای چسبوندن ژل تیپس. اینجا در تحت این شرایطی از سافت ژل استفاده نکنید چون ژل تیپساتون کنده میشه. ببینید یه مقداری رابر به ژل تیپس بزنید، به میزان صدف ناخن بالاتر نرید، حالت خیلی کم. بعد از اینکه زدید این مقدار رو یک توپ کوچیک به اندازه یک نخود بردارید تو لبه ژل تیپس بذارید. ببینید این من دارم پخشش نمی‌کنم کامل تا پایین بیام، فقط دارم همون قسمتی رو که قسمت ریشه ژل تیپس هم هستن میذارم که کامل از قسمت ریشه منو پوشش بده. همین مقدار کافیه. اینجا به شما حتما به یووی گرین نیاز دارید برای چسبوندن ژل تیپس. حالا میبینید که همین مقدار ژل تیپس رو من الان به ناخن 60 دارم میچسبونم، یووی آماده میکنم، قسمت ریشه میذارم و با زاویه 45 درجه به سمت لبه آزاد ناخن میام و فشار میدم و زیر دستگاه یووی قرار میدم. اینجا دقت کنید نباید هیچ هوایی بین ژل تیپس شما و صدف ناخن شما باشه و باید اون قسمت یعنی در واقع پوشیده شده و از رابر یا که همون نارابری که برای چسبوندن داره استفاده میکنید. چون اگر اونجا هوایی باشه هوا برمیداره و باعث لیفت میشه و ژل تیپس شما از بستر ناخن کنده میشه. پس اینجا رو دقت کنید، از ریشه با زاویه 45 فشار بدید به سمت لبه آزاد بیاید. اینجا یه مقداری از رابر اومد به سمت لبه آزاد باقی موند. اینجا من با همون شوت رابر به سمت لبه آزاد میکشم. چرا؟ به خاطر اینکه اونجا اون پشت لبه آزاد من رابر به شکل اینطوری قلمبه و کامل باقی نمونه که بد نیاز داشته باشه که من حتما زیرش رو تمیز کنم و حتما زیرش رو صاف کنم. اگر اینجا این کار انجام بدید نیاز نداره که بعد از خشک شدن یا لاک زدن اون پشت ناخنتون رو حتما با فرش تمیز کنید. دیگه به اون کار نیاز نداره. خب بقیه ناخنم همینطور انجام میدیم. همینطور که دیدیم یه لایه نازک به ژل تیپس زدم، بعد به اندازه یک نخود گذاشتم قسمت ریشه. الان ژل تیپس رو
قسمت ریشه ناخن خودم میذارم و آرام با زاویه 45 درجه به سمت لبه آزاد نگه میدارم. اینجا باید فشار دست داشته باشی، نه خیلی زیاد نه خیلی کم. خیلی زیاد اگر داشته باشی رابرتون کلا میزنه بیرون و ژل تیپستون با مواد بسیار کمی خشک میشه، امکان لیفت یا افتادنش هست. اگر فشارم ندید هوا برمیداره و این باعث میشه که حتی رابر از قسمت ریشه یا سایدوالا بزنه بیرون و کار دورگیریتون رو بسیار سخت میکنه. و همین کار انجام میدیم دوباره با شوت همون رابر. من اینجا اون قسمتی رو که از لبه آزاد زده بود بیرون و دوباره به سمت لبه از این در قسمت از صدف زده بود بیرون به سمت لبه آزاد کشوندم. و اینجا بهتون بهتره بگم اینو علاوه بر این که اینجا شما اون باعث میشه که اون رابر به پشت بالای صدف ناخن حالت قلمبه‌ای باقی نمونه، این کار باعث میشه که لبه آزاد ژل تیپس شما یه مقدار ضخامت پیدا کنه و این ضخامت به شکسته نشدنش و به لب پر نشدن ناخن شما خیلی کمک میکنه. بنابراین سعی کنید حتما این کار انجام بدید و اون قسمتی از رابر رو به سمت لبه آزاد هدایت کنید با شوت خود رابر. خب ناخن رو بعدی هم همینطور میذارم ریشه و به سمت لبه آزاد فشار میدم. گذاشتنتون حتما باید زاویه 45 درجه باشه، تکون ندید، نلغزید تو قسمت ریشه، چون اگه اتفاقا بیفته ژل تیپس شما قطعا هوا برمیداره. خب دیگه بقیه ژل تیپس هم به همین حالت میچسبونیم همینطور که دارید میبینید. دوباره با شوت رابر من اونو به سمت لبه آزاد هدایت کردم. ببینید اینجا کامل دارم خشکش نمی‌کنم، حواستون باشه اینجا فقط دارم یه مقداری خشکش می‌کنم، بعد باید 1 دقیقه کامل داخل دستگاه یووی از رو و از زیر قرار بگیره. خب من 2 تا ناخن بعدی هم به همون طور چسبوندم، همون روشی که به شما گفتم. الان ژل تیپسای من آماده است. باز یک فرز دورگیری میذارم چون حس میکنم باز بعضی از قسمت ها رابر شوره کرده به سمت ریشه یا از سایدوال ها زده بیرون. بنابراین اینجا چیکار میکنم؟ اینجا همون قسمت هایی رو که بیرون زده من کامل میگیرم و یک دورگیری مختصری رو انجام میدم. چون اینجا ژل تیپس عملا دیگه نیاز به سوهان کشی نداره، فقط بعدش بافر و لاک میزنیم. اینجا دقت کنید ما به در واقع چون اون حالت چسبوندن هم طوری بوده که دیگه زیاد رابر معمولا اگر شما رعایت کنید شره نمی‌کنه. دورگیری مختصر اینجا داریم چون ریشه ژل تیپس ها معمولا ریشه نازک هست و با اون سوهان کاغذی هایی هم که ما زدیم، اون فرسای کاغذی هم که ما استفاده کردیم یه مقدار نازک شده. بنابراین زیاد دیگه اینجا شما زوم نکنید رو ریشه و با یک دورگیری مختصر با اون ریشه‌ای که میخواید تمیز و بی‌نقص میرسید. البته اینجا دست خودم یه مقدار چون زاویه دید در کنار خودم هست یه مقدار سخت‌تر. شما برای من معمولا تو ویدیوها میگم چون من این آموزش‌ها رو دست خودم انجام میدم، زاویه موندن خیلی فرق داره. همینطور که میبینید من دارم موازات خودم دورگیری میکنم، یا شما برای مشتری خیلی راحت‌تر از اینا میتونید این کارو انجام بدید چون بعد از اینکه نصب کردی راحت با دست میگیرید و با دست دیگه دورگیری اگر نیاز داشته باشه دورگیری میکنید. خب اینجا من ژل تیپس از ریشه گذاشتم که نیاز به دورگیری داره. یه مدل دیگه هم هست، یه کاشت دیگه هم هست با همین ژل تیپس انجام میدیم که دیگه نیاز به دورگیری نداره و ژل تیپس از نیمه قرار میگیره. شما همین ژل تیپس رو میتونید وسط ناخن، نیمه وسط صدف ناخنتون بچسبونید و از قسمت ریشه رو با رابر پر کنید و یه مقدار حجم سازی رو با رابر انجام بدید یا با سافت ژل انجام بدید. دیگه اون یک مدل دیگه از کاشته، ولی به نظر من این کاشتم جزو کاشتای راحتیه. شما میتونید فقط یه دورگیری مختصری داشته باشید دیگه. بعد از اون بافر بزنید و یعنی مقدار سطح ناخنتون رو مات کنید و لاک و تاپتون رو بزنید. کلا ژل تیپس ها جزو کاشت‌های مقاوم هستند. برخلاف خیلی‌ها فکر می‌کنن که ژل تیپس یک کاشتیه که کنده میشه، شکسته میشه. اینطور نیست. من خودم گذاشتم، برای مشتریام گذاشتم و کامل کاشتی بوده که موندگاری خوبی داشته. اینجا سعی کنید که ریشه رو کامل هم سطح ناخن کنید و اون یه مقدار اگر ضایعاتی مونده شره کرده به سمت کوتیکول ها یا حتی یه مقداری حس میکنید ژل تیپس شما یک لبه ای داره، اگر تو قسمت ریشه حتما با این فرزای دورگیری اون لبه رو بگیرید چون بعد موقع لاک زدن همون لبه ها یا همون ناهمواری که در قسمت ریشه وجود داره، ریشه ناخن وجود داره، بعد شما رو اذیت
اذیت میکنه و باعث میشه که لاک قشنگ و زیبایی نداشته باشید. بنابراین این قسمت رو با یه مقدار با حوصله تر انجام بدید. کلا جنس ژل تیپس ها همین سافت ژل ها هستن. سافت ژل هایی هستن که به وسیله دستگاه توسط کارخونه فرم‌دهی شدن و غالب آماده شدن. بنابراین خیلی کار ما رو تو کاشت ها راحت میکنن و میتونید شما با کاشت های سریع و سرعتی داشته باشید. بعد از اینکه انجام دادید دورگیری ها رو انجام دادید، میتونید اینجا شما با هر چقدر میخواین قد ژل تیپس کوتاه کنید، قیچیش کنید و از قدش بگیرید. یا اینجا طبق سلیقه مشتریتون که چه قدی رو نیاز داره، دوست داره یا چه فرمی رو دوست داره، شما میتونید به ژل تیپستون فرم بدید یا از قدش بگیرید. اینو میتونید با سوهان دستی انجام بدید، یا اگر مشتری میخواد قد خیلی کوتاهی داشته باشه، شما میتونید اینو با قیچیش کنید یا با فرزتون قد ژل تیپس کوتاه کنید که زیاد به سوهان کشی زیادی در این محل نیاز نداشته باشید. خب اینجا من فرم دلخواه خودم رو در آوردم، چون نمیخواستم ناخن کوتاهی داشته باشم، میخواستم ناخن من بلند باشه، بنابراین زیاد دیگه نیاز نداشتم. اینجا روی ژل تیپساتون رو سعی کنید یه حالت بافرید بکشید. حالا قسمت سوهان من حالت بافری داره، من دیگه از همون قسمتش استفاده کردم، از این سوهان دستیم. این قسمت بافری که میکشید باعث میشید مات میشه. حالا چرا میگیم شما باید روی ژل تیپساتون رو مات کنید؟ علت مات کردن روی ژل تیپس اینه که یه حالت خط و خش بیفته و این خط و خش افتادن خیلی نباید زیاد باشه. دقت کنید، ما اینجا هدفمون نیست که از حجم ژل تیپسایی که رو ناخن چسبونیم برداریم. این خط و خش هدفش اینه که یه مقدار وقتی که شما لاک میزنید اون لاک به ژل تیپس بچسبه و غلفتی کنده نشه یا بلند نشه. بنابراین اینجا مات کردن روی ژل تیپس علتش اینه. خب اینجا من همه انگشتا، یعنی در واقع همه ناخونا، همه ژل تیپس ها رو همینطور بافریش کردم، ماتش کردم. با یه پد کلینزر کامل تمیز کنید، پودر اضافه رو بگیرید تا یک کاشت تمیزی داشته باشید. الان این کاشت من آماده این که من لاک تاپش رو بزنم. اینجا چون اگر میخواید هر چه کار تمیزتر انجام بدید این کارو شما من انجام اینجا چون دیگه داخل ویدیو نذاشتم، شما میتونید انجام بدید. یه پوشر رو، یه دونه پد نوک پوشر بذارید داخل کلینزر بزنید و کامل ریشه رو با اون پوشر تمیز کنید. اینجا من لاک آیس دارم استفاده میکنم، لاکمو میزنم. شما میتونید دیگه از هر لاک اینجا طبق خواست مشتری استفاده کنید. چون لاک آیسه باید اینجا من این لاک رو مگنت بگیرم. برای زدن ریشه دقت کنید، اینجا برای ریشه از قلم شماره 10 استفاده کنید، چون قلم شماره 10 قلمیه که راحت شما میتونید لاک قسمت ریشه رو هر چه زیباتر بزنید. ببینید شما دقت کنید، اینجا با همون قلم شماره 10 دارم این کارو انجام میدم. شما دقت کنید هر چقدر کاشت زیبایی داشته باشید، اگر لاک زیبایی نزنید عملا نشون دهنده کاشت زیبایی شما یا کاشت خوب شما نیست، چون اینجا ویترین کار شماست. شما به محلی میرسه که داری لاک میزنی. وقتی لاک میزنی مشتری لاک رو میبینه یا هر کسی که ناخونه میبینه لاکش رو میبینه، اون قسمت توجه نمیکنه و لاک زیبایی. پس اگر شما در اینجا بزنید نشون دهنده کاشت زیبایی شماست. درسته از نظر ناخنکار باید مواد متریال زیرینش کامل خوب انجام شده باشه و مراحلش درست رفته باشه، ولی از نظر دید عموم این لاک قابل رویت. اینجا من مگنت گرفتم چون می‌خواستم آیس من به قسمت مرکز ناخن جمع بشه. دور ناخن مگنت گرفتم و آیس به سمت وسط ناخن هدایت شد. اینجا من معمولا با یووی انگشتی یه مقدار خیلی کم خشکش میکنم که دون آیس حرکت نکنه تا ناخن‌های دیگر رو میخوام لاک بزنم. بعد همه اینا رو با هم داخل دستگاه یووی قرار میدم. خب یه ناخن دیگه من لاک میزنم، شما ببینید اینجا حجم مناسبی از لاک بردارید. قلمتون رو شوره لاک نکنید. علت چیه؟ علت این که شما میتونید با یک بار لاک زدن کامل پوشش بدید اگر میخواین دو بار لاک بزنید، ولی اینجا که حجم زیادی از لاک بردارید، لاک وقتی داخل دستگاه یووی میره اون قسمتی که حجمش هست، حجم زیادی لاک شما روی صدف ناخن زدین، قطعا خوش نمیشه. خوش نشدنش باعث لیفت میشه، باعث چروک شدن لاک روی ناخن میشه. برای اینجا دقت کنید تو لاک زدن اصلا حجم زیادی از لاک نذارید. بس سعی کنید که اون شوت لاک رو یک دور بچرخونید داخل روی درش وقتی میخواید بذارید روی ناخن تا حجم زیاد لاکش گرفته بشه.
اینجا دیگه همه رو به همون شکل ناخن اولی که لاک زدیم لاک میزنید، لاک بزنید، مگنت بگیرید، یووی انگشتی بذارید و بقیه مراحلش. کاشت ژل تیپس کاشت راحتی هستن، شما میتونید برای مشتریاتون ازش استفاده کنید. اگر هر قیمتی رو که شما برای کاشت‌های معمولی با پلی ژل، سافت ژل استفاده میکنید میگیرید از مشتریتون، میتونید بستگی به منطقه جغرافیاییتون داره، بستگی به مشتریاتون داره، شما میتونید همون قیمت از مشتری بگیرید یا میتونید، چون حالا کار ژل تیپس بوده عملا دیدید هیچ سوهان کشی هم انجام نداشته رو سطح کار، یه مقدار به مشتری تخفیف بدید برای کاشت ژل تیپستون. اون دیگه شما طبق نظر خودتونه و اینو دیگه نیاز نیست به مشتری همه رو توضیح بدید که الان این کاشت سافت ژل، ورقای آماده است. این بستگی به تشخیص شما ناخن کار میرید کار ژل تیپس رو انجام میدید، چون امکان داره حالت ناخن دامنی باشه یا صدف ناخن مشتری طوری باشه که اصلا نتونید روش ژل تیپس کار کنید. بنابراین شما که تشخیص میدید از چه مواد متریالی برای ناخن مشتریاتون استفاده کنید. خب در اینجا من بقیه ناخنام هم زدم همینطور که میبینید دیگه. این ناخن من آماده است. الان لاک تاپ میزنم که بعد داخل دستگاه یووی میزنم خشک بشه. و دقت کنید الان قبل از اینکه من اینجا بیام تاپ بزنمش داخل دستگاه یووی 1 دقیقه گذاشتم، ناخن خشک شد و فقط خشک شدن با یووی انگشتی نبوده، مثلا اولا بهتون گفتم فقط یووی انگشتی رو برای این گرفتم که اون دونه های آیس حرکت نکنه. داخل دستگاه خشک شد. الان میام لاک تاپ من میزنم و بعد دوباره داخل دستگاه یووی میذارم خشک بشه. الان گذاشتم داخل دستگاه یووی، تاپ من خشک شد، میارم یه مقدار سوهان میزنم، سوهان چک در واقع دارم میزنم. این سوهان چک برای اینکه لبه ها باز بشن، چون اگر لبه باز نشه قدیما لبه های ناخن میبستن، ولی الان میگن لبه های ناخن حتما باید باز باشه، ساید بالا باز باشه و علتش اینه که ناخن از یعنی لاک از روی مواد متریال بلند نشه و لیفت نده و باعث افتادن نشه. اینجا از شما میخوام کانال من رو سابسکرایب کنید و اگر این ویدیو براتون مفید بود با لایک و کامنت از من حمایت کنید. اینجا میتونید دور ناخن رو روغن بزنید. اگر مشتری آلرژی نداشته باشه حتما ازش بپرسید. این روغن کوتیکول ها خیلی باعث نرم شدن کوتیکول های اطراف ناخن میشه. اینم پایان کار. ممنون از اینکه این ویدیو رو تا آخر دیدید. بای.